که من و تو باید به یک تفاهم فکری برسیم، یک فریبندگی بسیار بسیار مشهودی است که در واقع ما میتونیم بر سر همدیگه بگذاریم. اصلا یعنی چی ما باید به تفاهم فکری برسیم؟ آیا من و شما میتونیم به یک تفاهم فکری برسیم؟ آیا اون افکاری که شما را در همه اون جدایی، اون مرز سازی و اون فاصله به عنوان کسی به نام شما میسازه، میتونه عیناً همون کسی رو در من ایجاد بکنه که باید در ضرورت فاصله، مرز سازی و جدایی از شما قرار بگیرم، که اینکه بدونم که بفهمم که این من هستم که میخوام با شما تفاهم داشته باشم. اصلا اساسا این که من و شما باید تفاهم فکری داشته باشیم، این من و شما اساسا بر بنیاد عدم تفاهمه. این تقاضا که ما باید تفاهم فکری داشته باشیم نشان دهنده این حقیقتی که من و شما تفاهم با هم نداریم. ما دو تا هویت جداگونه هستیم. حالا این که میخوایم بیایم هر دو رو در یک قالب قرار بدیم و به اصطلاح یک تفاهم رو بر هر دو هویت تحمیل بکنیم، این مشکل سازه. شما در کجای دنیا دیدید که این کشورها و این دنیا و این سیاستمداران، این فیلسوفان اندیشمندان، این همه خردمندان، این همه به ظاهر فرهنگ‌های یکسان، فرهنگ عشق، فرهنگ مهربانی، فرهنگ بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند، کجا این فرهنگ‌ها، کجا این دین‌ها، این مذهب‌ها با تمام یک خدا بودنشون تونستن تفاهم فکری به وجود بیارن؟ انسان‌ها زیر اسم یک خدا، زیر اسم یک دین، زیر اسم یک فلسفه، زیر اسم یک ایدئولوژی، زیر یک اسم نمیدونم نظریه مشترک گلوی همدیگه رو پاره میکنن، همدیگه رو قتل عام میکنن. چگونه ممکنه که ما بتونیم تفاهم فکری داشته باشیم و از همه بدتر بازم میتونیم تفاهم رو همیشگی بکنیم؟ صلح همیشگی، تعامل همیشگی، تفاهم همیشگی، این غیر ممکنه. برای اینکه ما دو تا ملت باشیم، ما دو تا نژاد باشیم، ما دو تا گروه باشیم، ما دو تا کشور باشیم، ما دو نفر به نام من و تو باشیم، اساساً به بنیاناً باید از هم جدا باشیم، یعنی نباید تفاهم داشته باشیم. پس تفاهم فکری یک جوک بسیار تلخیه. چرا؟ چون تفاهم هیچ چیزی نیست جز ماهیت باز زور، قلدری، کنترل، مالکیت و سلطه. این که من با شما تفاهم فکری داشته باشم یعنی این که من بیام اندیشه های سازنده شما رو با اندیشه های سازنده خودم جایگزین کنم. این رابطه تفاهم فکری همیشه در ماهیت غالب و مغلوبی حرکت میکنه. همیشه یک نفر باید غالب باشه، منظورم یک اندیشه و یک فکر باید غالب باشه و دیگری باید مغلوب باشه. این رابطه غالب و مغلوبی است. این رابطه به اصطلاح پیروزی و شکست است. این رابطه کنترل و کنترل شونده است که تبدیل میشه، بزک میشه، در زیر حجاب قرار میگیره به عنوان تفاهم فکری. بعد اسمش میذاریم یک گفتگوی خردمندانه.
شما کجا دیدید که یک گفتگوی خردمندانه بدون قالب مغلوبی، بدون جایگزینی و بدون اون زوری که در عکس العمل نهایی باید اجرا بشه بتونه بر کرسی نشونده بشه؟ تفاهم فکری صرفاً یک توهمه. به هیچ وجه در حیطه تفکرات انسانساز نمیتونه وجود داشته.